چطورین بچه‌ها؟ خوش اومدید به ویدیو دیگه. تو این ویدیو قرار بهتون پایه موبایل از برند باسوس معرفی کنم که هنگام استفاده از گوشی گردنتون دیگه آسیب نبینه. این پایه میتونه بهترین هولدر موبایل بازار باشه. پس تا آخر ویدیو همراه هم باشید که در آخر هم میگم با توجه به قیمتی که داره آیا ارزش خرید داره یا نه. من یه چند وقتی این پایه رو برای خودم خریدم و دارم ازش استفاده میکنم. واقعا خفنه، یعنی به معنای واقعی کلمه پریمیومه. هیچ وقت فکر نمی‌کردم برای یه پایه از این کلمه استفاده کنم، ولی به شدت با کیفیت. این پایه 3 رنگ داره که نقره ایش اینجاست و 2 رنگ دیگه مشکی و رزگل داره. از نظر طراحی باسوس چیزی کم نداشت و نهایت کیفیت رو در این پایه به کار برد. بدن این پایه از آلومینیوم ساخته شده و قسمت قرارگیری گوشی از سیلیکونه که از سر خوردن گوشی جلوگیری میکنه. در پایین پایه 4 تا استوپر قرار داره که باعث میشه روی سطوح مختلف مثل همین میزی که میبینید به راحتی سر نخوره. این پایه در 2 مدل عرضه شده، یکی با قابلیت تنظیم ارتفاع که اینجاست و دیگر بدون قابلیت تنظیم ارتفاع. این پایه قابلیت تنظیم ارتفاع داره و میتونید اون رو تا 10 سانتی متر بیشتر از ارتفاع استاندارد افزایش بدید. همچنین قسمت قرارگیری گوشی زاویه 35 درجه داره تا با نیازهای مختلف شما سازگار باشه. یکی از مزایای این پایه نسبت به دیگر پایه ها اتصال محکم میله آلومینیومی به صفحه با پیچه که مقاومت خوبی در برابر فشار و شکنندگی داره. در قسمت پایین پایه هم یک حاشیه وجود داره که میتونین پیچ یا سوزن سیم کارت رو درون اون قرار بدین تا گم نشه. وقتی گوشیتون در حال شارژه، علاوه بر شکافی برای عبور سیم، یک جایگاه نگهدارنده‌ای 4 راهی هم قرار داره که از کشیده شدن یا جابجایی سیم جلوگیری میکنه. در حال حاضر که دارم این ویدیو رو میگیرم، یعنی اوایل شهریور 1403، این پایه نگهدارنده باسوس مدل تلسکوپی حدود 600,000 تومان قیمت داره. از نظر اینکه این پایه قیمت نسبتاً بالایی داره شکی نیست، ولی خب از اونجایی که باسوس یک برند شناخته شده و معروفه هم شکی نیست. پس از نظر من این پایه آخرین پایه‌ای که برای گوشی موبایلتون می‌خرید. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید. ممنون میشم با لایک و کامنت منو حمایت کنید. اگر هم هنوز سابسکرایب نکردی ممنون میشم سابسکرایب کنی، زنگوله بغلش هم بزنی که هر وقت ویدیو جدید منتشر کردم زودتر با خبر بشی. تا ویدیوی دیگه، پیس اوت.